با سلامی گرم از پراگ به همه دوستان و بینندگان بینیت گرامی رادیو آزادی. نویدی بمدادی تقدیم شما در این صبح با خبرهای تازه تاجیکستان و جهان. امروز 26 مارت و ساعت به وقت پراگ هفته است. رو میاریم به خبرها. بیش از 200 مسافر تاجیکی در دوام 5 روز در فرودگاه‌های شهر مسکو درمانده بودند با یک پرواز ویژه به کشور انتقال داشتند. هواپیمای شرکت تاجیک ایر صبح 26 مارت این گروه مسافران را از فرودگاه دمدید و به شهر کولوب انتقال داد. مقامات تندرستی ولایت ختلون میگویند گروه مهاجران برای 2 هفته به کرانتین انتقال داده میشوند. به گفته مقامات بیش از 100 نفر از این مهاجران در بیمارخانه جیرقلعه شهر کولوب و باقی مانده در شهر بختر دوره کرانتینی را پس سر خواهند کرد. مقامات در حال برای انتقال این مهاجران پرواز ویژه تشکیل کردند که قبلا مهاجران از وضع طاقت فرسای خود در فرودگاه‌های شهر مسکو شکایت داشتند. مهاجران را نخست از فرودگاه ونوکو به فرودگاه دمدید و آورده از آنجا به تاجیکستان انتقال دادند. قطع ناگهانی پروازها به تاجیکستان 10 شهروند تاجیکستان را در فرودگاه‌های روسیه و استانبول ترکیه سرسان کرد و باید بگویم بینندگان عزیز با سوال‌های پیاپی شما درباره تشکیل پروازها به استانبول و هندوستان در این باره یگان خبری نیست و اگر این پروازها تشکیل شد ما حتما برایتان خواهیم گفت. مقامات رسمی میگویند یک روی مهمی را که پایتخت تاجیکستان را به نویه درواز میپیوندد دیگر باره برای حرکت باز کردند. کمیته حالتهای فوق‌العاده گفت مؤسسه دولتی نگهداری راههای نویه سنگوار با سفربر کردن نقلیات به محل حادثه روی ماشینگرد لبیجر سنگوار درواز را از سنگ و شغل پاک و برای حرکت باز کرده است. روی مذکور دوشنبه و چند نویه دیگر را به نویه درواز میپیوندد و باید گفت که این را به سبب باران سیل و ریختن سنگ و شغل زیاد روز 24 مارت بسته شد و ماشین و مسافران زیادی در دو طرف درماندند. مقامات کمیته حالتهای فوق‌العاده روز 25 مارت خبر دادند که حالا ماشین ها از هر دو طرف به مشکل حرکت میکنند، اما عین زمان خطری دوباره آمدن سیل و بسته شدن را وجود دارد. روی از کنار و بالای دریای خنگاب میگذرد که هر سال طغیان آن در فصل بهار بر راه و پل‌های بالای آن آسیب میرساند. بنا یک مکتب میانه در ولایت سوخ که با سرمایه حکومت ازبکستان ساخته شده میبایست در جشن امساله نوروز با حضور مقامهای بلندپایه دو کشور گشوده شود تا ماه ایون به تاخیر افتاد. منابع گفتند به سبب سرایت کرونا ویروس در ازبکستان هیئت رسمی آن کشور به تاجیکستان نآمد. مکتب نو را در نویه اسپیتامین ساختند که برای 630 خواننده در یک بست پیش بینی شده است. فعلا سرحد تاجیکستان و ازبکستان بسته میباشد. آموزگاران و خوانندگان مکتب رقم 33 در اسپیتامین تا لحظه آخر به مراسم یک شدن بینوی نو آمادگی دیدند. یک مسئول اداره معارف ولایت سوخت گفت که صبح 25 مارت رئیس جمهور مکتب رقم 12 را در نویه اسپیتامین باز کرد ولی افتتاح مکتب ساخته ازبکستان به 27 ایون یعنی روز وحدت ملی موقوف گذاشته شد. تا 24 مارت در ازبکستان 55 حالت گرفتاری به ویروس کرونا ثبت شده. از روز سه‌شنبه در سراسر ازبکستان نظام سخت پیشگیری از ویروس کرونا راه اندازی شده است. مقامات تاجیکستان میگویند تا حال یگان حادثه گرفتاری به کرونا ویروس آشکار نشده است. با این وجود چاره‌های پیشگیری از احتمال پنشوی آن را روی دست گرفتند. ماجرای ویروس کووید 19 و توصیه‌های سازمان جهانی تندرستی به مقامات تاجیکستان برای خودداری از مرکه‌های سرآدم مانع استقبال تنتنه‌های نوروزی در کشور نشد. امروزها در ولایت سوخت مراسم نوروزی ادامه دارد و مخالفان حکومت تاجیکستان حکومت را برای بی‌پروایی در این زمینه تنقید می‌کنند. پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین اعلام کرد که آوازدهی برای قبول اصلاحات به کنستیتوسیای این کشور به وقت دیگر گذاشته می شود. بار 12 است که پوتین در دوام 4 دوره ریاست جمهوریش توسط تلویزیون به مردم مراجعت می کند. پوتین گفت در پس منظر پنجشنبه کرونا ویروس تصمیم گرفت تاریخ برگزاری رایپرسی به سنه دیگر گذرانده شود. قرار بود آوازدهی برای قبول تغییرات کنستیتوسیونی که شرط اساسیش به هیچ برابر کردن سابقه گذشته رئیس جمهوری پوتین و باز کردن امکان شرکت بعدی او در انتخابات آینده پرزیدنتی می باشد 22 اپریل برگزار می شد. پوتین در سخنرانیش روز 25 مارت گفت که مردم روسیه از 28 مارت تا 5 اپریل به تعطیل سرتاسری یک هفته نجات داده می شوند. استراحت به معاش آنها تاثیر نخواهد کرد. همترین کار حالا در خانه بودن است گفت پوتین. او گفت برای پیشگیری
از پنجشنبه بیشتر ویروس تمام ذخیره‌های طبی سفربر شدند. پوتین اینچنین ذکر کرد که در دوام ماه‌های نزدیک به عائله‌های صاحب فرزند خردسال کمک پولی داده می‌شود و پرداخت کمک‌های اجتماعی در دوام نیم سال آینده تمدید می‌گردد. وی همچنین افزود که در پرداخت قرض‌های بانکی سبکی جاری خواهد شد. شورای امنیتی ملی افغانستان میگوید روزهای نزدیک منصبداران افغان با هیئت طالبان تبادل اسیران نظامی را بررسی میکند. بعد یک ویدیو کنفرانس دو جانب در 25 مارت جاوید فیصل سخنگوی این شورا در شبکه توییتر نوشت که هیئت طالبان روزهای نزدیک با هیئت حکومت ملاقات روبرو خواهند داشت و رهایی 100 اسیر تا 31 مارت را بررسی میکند. اسیران در زمینه‌های بشری آزاد میشوند و طالبان و اسیران رها شونده وعده دادند که دوباره سلاح به دست نمیگیرند. در حال تطبیق تبادل بنبست روند صلح در افغانستان به پایان میرسد. آخر ماه گذشته امریکا با طالبان سازشی را امضا کرد که برای مذاکرات صلح میان حکومت افغانستان و طالبان افغان شرایط فراهم می‌آورد. سخنگوی طالبان سهیل شاهین در شبکه توییتر نوشته است که هیئت طالبان از بازداشتگاه بگرام واقع در شمال کابل بازدید به عمل می‌آورد. اکثر طالبان بازداشت شده در همان جا چون اسیر نگاه داشته میشوند. در همین حال دیروز در کابل سلاح به دستان بالای یک عبادتگاه سیک‌ها حمله کرده 25 کس را به قتل رسانده. نیروهای امنیتی حمله‌وران را کشته، ده‌ها گروگان را از دست آنها رها کردند. گروهی به نام دولت اسلامی مسئولیت حمله را بر دوش گرفته است. در کنار شهر مسکو ساختمان بیمارخانه مخصوص برای معالجه گرفتاران بیماری کووید 19 با سرعت ادامه دارد و بیشتر از 500 مهاجر تاجیک نیز برای بنیاد آن جلب شدند. بیمارخانه در مساحت 43 گکتار با جلب 2000 کارگر ساخته می شود و دورتر از پایتخت روسیه و از محله های اهالی نشین است. در مرحله اول امکان طبابت 500 نفر را دارد این بیمارخانه. سرگئی سابیانی شهردار مسکو میگوید برای نگران نشدن ساکنان بیمارخانه در کناری شهر بنیاد می‌گردد. مهاجران تاجیکی که به کار ساختمان جلب شدند گفتند شبانه روز در 2 بست کار می‌کنند. مقامات انتظامی دوشنبه یک زنی را که از آشیانه دهم بینای بلند آشیانه به پایین ظرف‌های پلاستیکی پرتاب کرده است به جوابگری مأموری کشیده است. دفتر مطبوعات ریاست امور داخلی دوشنبه دیروز با نشر یک بیانیه رسمی گفت نازنین تیلویوا را برای رعایت نکردن قاعده و معیارهای بهداشتی و سانیتاری و اپیدمیولوژی به جوابگری کشیدند. مادر 32 ساله 3 فرزند را بعد از آن به جوابگری کشیدند که در شبکه‌های اجتماعی ویدیویی نشر شد که نشان می‌دهد زن جوانی از تیریزه بینای بلندآشیانه در دوشنبه به میدانچه بازی کودکان ظرف‌های پلاستیکی را پایین می‌اندازد. از پایان هم چند نفر اعتراض می‌کنند که چرا زن چنین رفتاری نادرست می‌کند. ریاست امور داخلی گفته است که این زن گویا برای آسان شدن کارش از بالا ظرف‌های پلاستیکی را به پایان هوا داده است، اما خود نازنین تیلویوا درباره این حادثه چیزی نگفته است. در صورت تصدیق شدن اتهامات ممکن است این زن را تا 175 سومانی جریمه کنند. و بینندگان عزیز، چون همیشه در پایان صحبت از کل به اسعار خارجی برای شما معلومات میدیم که امروز از طرف بانک ملی این گونه معین شده است. $1 10 سومانی و 20 درم است. 1 یورو کمی بیش از 11 سومانی را تشکیل میدهد. امروز قربی 1000 روبل روسی 128 سومانی و 50 درم تعیین گردید است که نظر به روز گذشته 2 سومانی بیشتر می باشد. تشکر میگم از همه شما بینندگان عزیز که در این صبح بر وقت با ما بودید و اگر میخواهید با خبرهای بیشتر از این آشنا شوید پس در دوام روز در پخش‌های مستقیم من بعد ما را تماشا کنید. روز خوب و با قرار داشته باشید.